درود. من توی این ویدئوی کوتاه میخوام خیلی ساده و سریع نحوه تریگر کردن از نگاه سبک RTM رو به شکل خیلی ساده خدمتتون توضیح بدم و در ادامه نحوه آلارم گذاشتن روی متاتریدر رو هم خدمتتون آموزش بدم. من سینا ابراهیمی هستم و امیدوارم که این آموزش براتون کاربرد داشته باشه. اگر بخوایم چند تا مفهوم رو خیلی ساده مطرح بکنیم، در دید کلاسیک شما با این مفهوم آشنا هستید که ما بعد از یک حرکت پرمومنتوم یا پول تولید یک الگوی پرچم رو داریم یا فلگ، و در ادامه فلگ هم انتظار ادامه قیمت به سمت بالا رو. ولی جزئیات بیشتری که در سبک RTM مطرح میشه و برای ما کاربرد داره اینه که این فلگ ما یک محدوده‌ای داره و این محدوده رو که بیس میگیم یک گره های خیلی کوچیکی، یک توقف های خیلی کوچیکی در بالا و پایین این فلگ یا این پرچم قرار دارن که این پرچم رو اصطلاحاً این بیس رو هولد میکنن، که به این شکل یک گره خیلی کوچیکی ما اینجا داریم که این فلگ رو هولد میکنه و در خروج از این فلگ هم یک گره کوچک دیگری تولید میشه که ما به این گره های کوچک میگیم چی؟ میگیم فلگ لیمیت یا محدوده پرچم. پس به صورت خیلی ساده و ابتدایی فلگ لیمیت رو توضیح میدیم، یعنی محدوده های پرچم و گره هایی که فلگ ما یا پرچم ما رو هولد کردن. خب با این مفهوم به صورت خیلی پیش‌فرض آشنا میشیم. حالا تریگر کردن رو به شکل خیلی ساده اگر بخوایم توضیح بدیم این شکلیه که ما یک فلگ لیمیت اصطلاحاً FL داریم، قیمت رو یک بار هولد میکنه و قیمت با مراجعه به این FL سقف خودش رو به ثبت میرسونه. حالا توی مثال سعودی بعد از به ثبت رسیدن سقف ما بازگشت قیمت رو میبینیم، عبور قیمت از فلگ لیمیت خودمون رو میبینیم و در بازگشت هم با صبوریم و منتظر میشیم که سقف جدیدی رو قیمت به ثبت نرسونه و با سقفی پایینتر حرکت نزولی خودش رو ادامه بده. پس از گذر از این کفی که موجب هانت فلگ لیمیت ما شده، ما یک بازگشت مجدد داریم که شما میتونید همین حرکت آخر، بازگشت آخر به سقف رو که سقف جدیدی هم نیست رو توی ناحیه 50% ورود کنید و وارد ستاپ بشید. پس فرض بگیریم که شما یک ناحیه عرضه و تقاضا رو با هر سبک یا هر دیدی تشخیص دادید و میخواید روی این ناحیه ترید بکنید. برای اینکه امنیت بهتری داشته باشید و تریگر بهتری بتونید روی تریدتون بکنید، با مفاهیم RTM میتونید ناحیه FL خودتون یا فلگ خودتون، از کجا میدونیم این فلگ لیمیت ماست؟ از این روی کرد که خب قیمت رو هولد کرده و به سقف رسوند. این ناحیه رو ترسیم میکنیم، اجازه میدیم قیمت شکست فلگ لیمیتمون رو انجام بده و موجب سقف جدید هم نشود. پس از اون منتظر میشیم که این کف رد بشه، این کف رد بشه و بعد کل این بازگشت قیمت رو، بازگشت به پیوت رو به این گونه 50% رو پیدا میکنیم و روی این 50% میتونیم سفارش فروش بذاریم، سل بگیریم و استاپمون هم قطعا بالای پیوت خودمون با یکم فاصله خواهد بود، چرا که گاهن احتمال این وجود داره که الگوی دایموند یا الماس به وجود بیاد و استاپ شما هانت بشه. پس با همچین روی کردی میتونیم یک انتظار ترید 1 به 2 رو از قیمت داشته باشیم. اگر که تحلیل داشته باشید و انتظار تارگتی در لول های پایینتر داشته باشید، میتونید اینجا 50% اوردرتون رو ببندید و ریسک فری کنید و معامله خودتون رو امن بکنید و سمت تارگت حرکت بکنید. پس به شکل خیلی ساده و سریع بخوایم بگیم، من یک ناحیه عرضه و تقاضا رو که به هر شکلی با هر دستورالعملی در هر سبکی پیدا کردم، چگونه میتونم به وسیله مفاهیم ساده RTM تریگرش بکنم و صرفا لیمیت نذارم اینجا و امکان هانت شدن و استاپ خوردن رو کمتر کنم، به این گونه که در قبل از رسیدن به قیمت گره‌ای تولید شود، گره ما هولد قیمت انجام دهد و سقف به وسیله نشستن قیمت روی این بیس گره ما محقق شود. بعد از بازگشتش ما میبینیم که خب شکست فلگ لیمیت اون رو ببینیم، سقف جدید نبینیم، عبور از این کف اتفاق بیفته و در 50% این بازگشت به پیوت، اصطلاحاً RTP، به بازگشت به پیوت اینجا میتونیم سفارش در عمومی 50% بذاریم و استاپمون هم بالای پیوت باشه و به این شکل ساده
ترید ناحیه عرضه و تقاضای خودمون رو اصطلاحاً تریگر بکنیم. خب برای اینکه بخوام همین شماتیک ساده رو چارت هم بررسی بکنیم، من این ستاپ رو بیارم پایین و فرض بگیرید که روی این پیوت شما روی این حرکت چرخش قیمت یا بیس انتظار داشتید که قیمت متوقف بشه و برگردد. پس من میام خیلی ساده، نمیخوام درگیر مفاهیم پیچیده RTM بشم، میام این بیس رو در نظر میگیرم و انتظار دارم که چرخش قیمت رو با شرایطی که خدمتتون عرض کردم ببینم و ترید بکنم. خب همینطور که میبینید قیمتی گره تولید میکنه، از بیس من خارج میشه، روی بیس من میشینه، سقف رو میزنه. تا اینجا همه چیز طبق انتظار من در مواجهه یا میتیگیت کردن با ناحیه عرضه و تقاضای مد نظرم هست. برمیگرده زیر کف خودش رو میزنه، ولی فلگ من رد، فلگ لیمیت من رد نمیشه و در گام بعدی حتی صف جدیدم نمیبینیم، ولی باز این کف رد نمیشه، پس به من تریگر نمیده. بازتر کنم چارتو که ببینید. ببینید من اینجا فلگ لیمیت هم رو داشتم، قیمت ازش خارج شده، روی فلگ لیمیت من نشسته، سقف رو زده. خطا رو پاک کنم و میبینید که کف من رد شده ولی کف فلگ لیمیت من رد نشده، سقف جدید هم ثبت نشده. همه چیز تا اینجا تقریبا میشه گفت که با تریگر ما برقراره، ولی این کف رد نشده، فلگ من رد نشده و من اینجا در خروج از این روی 50% بعد تریگر میکنم، پس به من تریگر نداد. پس این ناحیه عرضه و تقاضایی که من انتظار شورت کردم روش داشتم، خیلی راحت میتونستم اینجا استاپ بخورم، ولی که با این تریگر موجب استاپ خوردنم گرفته شد. ادامه بدیم، همین بیس رو ببریم بالا. حالا انتظار داریم که فرض بگیرید من یک ناحیه عرضه و تقاضا از قبل کشیدم و اینجا انتظار دارم که قیمت در برخورد باش چرخش بخواد اتفاق بیفته. خب باز چی میبینم؟ باز من اینجا یه گره میبینم، قیمت تولید یه گره کرده، اینجا ازش خارج شده، به بیس من بازگشته، موجب تولید صفر شده. بعد از چرخش میبینیم که فلگ ما رد شده و گامی که فلگ ما رو رد کرده میشه این حرکت. حالا ما توی این مثال اینجا بازگشت به پیوت نداشتیم، ولی این گره‌ای بوده که فلگ من رو رد کرده تو ناحیه 50%. اینجا میتونستم وارد تریگر بشم، استاپ هم قاعدتا پشت پیوت، چرا که امکان وجود RTP یا بازگشت به پیوت بوده و 1/2 رو میتونستم ازش انتظار داشته باشم که توی این حرکت میریم 1/3 رو هم دریافت کردیم. پس در واقع تریگر کردن برای ما به این معنی میشه که یک FL رو من تشخیص میدم، کارکرد FL رو میبینم، بعد از شکست FL هم گره‌ای که در مقابل FL من تولید میشه، چه بازگشت به پیوت داشته باشه ولی صرف جدید نزند، چه نداشته باشه، من میتونم روی همون گره‌ای که حاصل شکست فلگ لیمیت اوردر بگیرم، 50% وارد بشم و حد ضررم بالای پیوت باشه. به این شکل میتونید با این توضیح ساده تریگر بکنید برای ناحیه‌های عرضه و تقاضایی که مد نظرتون هست، میخواید روش ترید بکنید و میبینید که توی این مثال ما اینجا از استاپ خوردنمون جلوگیری و پیشگیری شد، ولی که در برخورد بعدی ما اینجا تونستیم مومنتوم خوب قیمت رو ترید بکنیم. پس این توضیح ساده راجع به تریگر کردن از دید RTM روی ناحیه‌های عرضه و تقاضامون هست. خب اگر این ناحیه رو از قبل تشخیص دادید و انتظار دارید قیمت مواجه بشه باش و میخواد منتظر باشید و ببینید که قیمت برسه به این ناحیه چه اتفاقی میفته، یکم نرخ پایین‌تر میتونیم آلارم بذاریم که اگر قیمت به این ناحیه رسید به من یک نوتیفیکیشن یا یک آلرت بده که من بیام و حالا این اتفاقاتی که خدمتتون عرض کردم رو و این شماتیکی که خدمتتون ترسیم کردم رو دنبال بکنم روی رفتار قیمت و بتونم ازش معامله بگیرم. مشخصا روی صرافی و کریپتوکارنسی ها اگر که ترید میکنید، عمده صرافی ها آلارم رو دارن در بخش نوتیفیکیشنشون و میتونید از ست مورد نظر چارت مورد نظرتون رو سرچ بکنید و نرخ مورد نظرتون رو قرار بدید و براتون آلارمش فعال میشه. میتونید از سایت کوین مارکت کپ هم استفاده بکنید و هم به شما امکان آلارم گذاری رو میده
ولی که اگر که رو بازار فارکس و بازار جهانی میخواهید آلارم گذاری بکنید، مشخصا بستر ترید شما متا تریدر هست و حالا چطور میشه روی متا تریدر قیمت ست کرد و قیمت وقتی به نرخ مد نظر ما برسه بتونیم متوجه بشیم و بیایم این رفتار روی چارت دنبال بکنیم. برای اینکه این کار بکنید باید به سربرگ تولز مراجعه کنید، بخش آپشن. در بخش آپشن سربرگ‌های مختلفی داره. روی سربرگ نوتیفیکیشن مراجعه میکنید و اینجا یه تیک داره با عنوان Enable Push Notifications. اینا اگر اکتیو بکنید میتونید نوتیفیکیشن دریافت بکنید. و حالا قبل از اینکه بخواید این تیک رو بزنید پیشنهاد میکنم که متا تریدر حساب خودتون که روی دسکتاپ یا سیستم خودتون دارید رو با همون اکانت روی تلفن همراه خودتون هم فعال بکنید و اگر که این متا تریدر و این اکانت روی تلفن همراه شما فعال باشه، شما به مجرد اکتیو کردن این تیک متا کد آیدی شما پیش‌فرض از تلفن شما اینجا لحاظ میشه و شما میتونید روی تلفن همراه خودتون نوتیفیکیشن دریافت بکنید. ولی که اگر این کد آیدی شما درست نبود، میتونید همونطور که در بخش چپ تصویر میبینید روی تلفن همراه خودتون به بخش ستینگ مراجعه بکنید و متا کد آیدی خودتون رو اونجا ببینید، مشاهده کنید و اینجا قرار بدید. با فشار دادن کلید تست هم یک پیام تست برای شما همینطور که میبینید روی گوشیتون میاد. وقتی که این بخش نوتیفیکیشن رو انیبل کردید، خب اوکی رو میزنید و حالا برای اینکه من بخوام فرض بگیریم روی این بیس انتظار دارم که چرخش قیمت رو ببینم و میخوام اون تریگری که خدمتتون عرض کردم رو لحاظ بکنم، پس من روی این نرخ موسم رو میارم و یه راست کلیک میکنم و در سربرگ تریدینگ آلرت رو انتخاب میکنم. همطور که میبینید این پایین تو سربرگ آلرت برای من روی طلا روی نرخ مد نظرم اینجا هم یه علامت میزنه، البته روی متا 5 و شما رو نرخ مد نظرتون یه آلرت رو اکتیو میکنید. به مجردی که قیمت به این ناحیه برسه نوتیفیکیشن روی گوشی شما میاد که طلا یا هر چارت مورد نظر شما روی این نرخ خاص قیمت حضور پیدا کرده و شما میتونید مراجعه بکنید و منتظر باشید و مشاهده بکنید رفتار قیمت رو در تایم‌فریم مورد نظرتون و مراحلی که برای تریگر کردن خدمتتون عرض کردم رو پس از مشاهده تریگر بکنید و ورود به معامله برای ترید کردن در جهت مد نظرتون باشید. مشخصا این نوع تریگر برای چرخش قیمت، یعنی ریورسال ترید کردن هست که پیشنهاد میکنم حالا عمدتاً اگر که در خلاف جهت میخواید ترید کنید، یعنی ترند یا روند صعودی رو دارید میبینید، حتما این نشانه ها رو اول مشاهده بکنید و بعد از اون دست به ترید خلاف جهت بزنید. عمدتاً ترجیح بر این ندارید که در خلاف جهت ترند و روند بخوایم لیمیت قرار بدیم و اوردری رو اصطلاحاً تاچ ترید بکنید. اگر که این آموزش براتون جالب بود ویدیو رو لایک کنید و صفحه رو دنبال بکنید، چرا که قصد دارم کلی از این محتواهای کوتاه ولی کاربردی و با ارزش رو با شما به اشتراک بذارم. با من همراه باشید.